خیلی وقتا وقتی زندگی ما گره میخوره، مشکلی، حتی بیماری میشه با استغفار علاج کرد. خیلی وقتا بیماری میشه با استغفار علاج کرد، با صدقه علاج کرد. چقدر ما پول به دکتر میدیم که شفا پیدا بکنیم. یه مقدارش صدقه بدید تو سختی، وقتی بیمار میشی صدقه بدید. بیماراتون با صدقه. علما میگن وقتی مشکل میاد تو زندگیت، برو مشکل دیگران رو حل کن. تا زندگیت گره میخوره، برو گره کسی دیگر رو باز کن که گرهت برا فاصله باز خواهد شد. یا شروع به استغفار بکن. حضرت یونس اینجا چه کار کرد؟ نافرمانی کرده، بدون امر خدا قومش رو رها کرده، گرفتار شد، تو شکم نهنگ قرار گرفت، گفت لا اله الا انت. این قدم اول.